توی این خونه هر چی که آینه هست برشون دار، چون توی اونا صورتامون رو نه، فقط اعمالمون رو میبینیم. و واقعیت اینه که حتی من نمیتونم با خودم چش تو چشم. من از همه عذرخواهی میکنم، حتی از حاله، چون نمیتونم دوری از حمزه رو تحمل کنم. نمیتونم تحمل کنم رسول. تو همیشه برای بقیه چاه میکندی، حالا ببین شهناز، خودت توی اون چاه افتادی.